سندرم استکهلم یه مکانیزم مقابله‌ایه که فرد نسبت به متجاوزش، آزارگرش یا حتی گروگانگیرش حس همدردی پیدا میکنه. تو خیلی از موارد حتی بهش وابسته میشه. این اتفاق توی هر رابطه‌ای ممکنه پیش بیاد. مثلا یه همسری که خیلی آزارگره ولی هر چقدرم طرفش رو آزار میده، کتکش میزنه، باز طرف دوستش داره و به پاش میمونه. یا پدری که خانواده رو عذاب میده، عذاب سخت منظورمه ها، نه حالا یه سری اخلاقای بد که همه بابا دارن، عذاب خیلی خیلی بدجور، ولی همچنان خانواده پشتشن، هر اتفاقی هم بیفته ازش حمایت میکنن. یه چیزی تو مایه های برنامه لیلا. اگر که دیو و دلبر رو دیده باشید، شخصیت بل و شخصیت دیو رو میشه مثال زد. یه سری از پرونده های خیلی معروف، پرونده ناتاشا کامپوش یا الیزابت اسمارت و خیلی چیزهای دیگه. این پدیده رو خیلی از پزشکا ردش کردن، میگن که اصلا همچین چیزی نیست. کسی که این اتفاق واسش میفته اصلا خیلی شانسی، خیلی رندومه. چیزی نیست که بشه روش تحقیق کرد، بشه در موردش بررسی کرد. معتقدن که بعضی وقتها این اتفاقها، این که طرف فکر میکنه که گروگانگیرش رو دوست داره یا آزارگرش رو دوست داره و نسبت بهش حس همدردی داره، به خاطر اون PTSD که بعد از اون حادثه واسش اتفاق افتاده. ولی خب شاید بشه گفت همچین چیزی نیست. چیزی که امروز میخوایم در موردش صحبت بکنیم پدیده‌ای به اسم سندرم استکهلم. هر چیزی یه ریشه‌ای داره. سندرم استکهلم هم مسلماً مثل خیلی از چیزها و سندروم‌های دیگه یه ریشه‌ای داره. و پرونده‌ای که میخوایم امروز در موردش صحبت بکنیم پرونده‌ایه که مسبب به وجود اومدن لفظ سندرم استکهلم شد. قراره بریم سال 1973 و داستانمون رو از محله نورمالم استکهلم شروع کنیم. توی این محله نورمالم یه میدون خیلی معروفیه به اسم نورمالم ستروگ. دوستانی که سوئد زندگی میکنن واقعا من عذر میخوام، ممکنه خیلی از اسما رو اشتباه بگم، شما درستش رو توی کامنت ها حتما بنویسید. 23 آگوست 1973 یه روز شلوغ و معمولی بود، تا اینکه ساعت 10 صبح یه نفر وارد بانک همون منطقه نورمال میشه. یه آقایی که یه رادیو توی این دستش بود، یه ژاکت هم توی این دسته، ژاکتش رو تا کرده بود انداخته بود روی دستش. تو وهله اول همه چی عادی بود. ظاهر اون آقا شبیه هر آدم عادی دیگه بود که الان مشتریه و وارد بانک شده و یه کاری داره. ولی خب بقیه خبر نداشتن که سر تا پای اون آقا عاری است، یعنی هیچ چیش واقعی نیست. ظاهرش کاملا مبدل بود. اون آقا صورتشو آرایش کرده بود، یه کلاگیس قهوه‌ای روشن گذاشته بود رو سرش، یه دونه عینک آفتابی هم زده بود. بعد کلاگیسش قهوه‌ای روشن، ابروهاشو، ریش و سیبیلشو مشکی کرده بود. اون آقا موقعی که وارد بانک شد اولش یکم این ور اون ور رو نگاه کرد، ظاهرا داشت موقعیت رو میسنجید، میخواست ببینه که چی به چیه، کی کجا وایساده. به خاطر اینکه بعد چند دقیقه دست کرد زیر همون ژاکتش که گذاشته بود روی دستش و یه دونه مسلسل در آورد. شروع کرد مثل دیوونه ها تیراندازی کردن. به کسی تیر نزد، به در و دیوار تیراندازی میکرد، مثل جوکر. میخواست انگار فقط بقیه رو بترسونه. بعدم یهو با لهجه غلیظ آمریکایی داد میزنه که مهمونی تازه شروع شده. اون رادیویی که با خودش آورده بود و گذاشت روی پیشخون بانک و روشنش کرد. صداش هم تا آخر زیاد کرد. بعد مسلسلش رو گرفت سمت یکی از کارمندای آقا و صداش کرد، گفتش که بیا جلو. اون آقا موقعی که رفت جلو، اون کسی که مسلسل دستش بود، که دیگه از اینجا به بعد ما سارق صداش میکنیم چون اسمش رو نمیدونیم، سارق به اون کارمند میگه که دست این سه تا زنا رو ببند. اون سه تا زنا کارمندای بانک بودن. سارق یه دونه کیف هم با خودش آورده بود که اینجوری کج انداخته بود. از توی اون کیفه یه دونه طناب در آورد، داد به اون کارمند آقا و بهش گفت که دست این سه نفر رو ببند. اون سه تا خانم الیزابت اولدگرن، بیرگیدا لانبلد و کریستین ان مارک بودن. بعد از اینکه اون کارمند آقا دست و پای سه تا خانوما رو بست، سارق وایساد جلوشون، به حالتی که این اسلحه‌شو گرفته بود جلوی خانوما، به حالت اینکه خب از اینجا به بعد من گروگانگیر شمام. بعدم داد زد که من میخوام با پلیس صحبت بکنم. اون بانک مثل خیلی از بانک‌های دیگه یه سیستم امنیتی بی صدا داشت. دیدید توی فیلم‌ها مثلا یه دکمه زیر میز مثلا رئیس بانکه که خیلی اون سیستم رو تا الان به صدا در آورده بودن. قبل از اینکه اصلا اون سارق بخواد اعلام کنه که میخواد با پلیس صحبت کنه، اصلا خبر نداشت که پلیسا توی راه بودن. در واقع یه افسر لباس شخصی به اسم آقای مورگان رای لندر
وارد بانک شد تا ببینه سارق چی میخواد، باهاش صحبت بکنه. از اونجایی که همه شنیده بودن که سارق به آمریکایی داد زده که مهمونی تازه شروع شده، خب رایلندر هم با خودش گفت که خب سارق آمریکاییه. بر همین باهاش شروع کرد انگلیسی صحبت کردن که ببینه درخواستش چیه، چقدر پول میخواد. مثلا کسی که میاد توی بانک درخواست پول داره دیگه. ساختمون بانکی ساختمون 2 طبقه بود. اینجوری نبود که الان چون سارق کنار گروگانا وایساده پس کل بانک رو محاصره کرده. نه، در واقع سارق و گروگانا و یه چند تا دیگه از کارمندا که پشت کانتر قایم شده بودن طبقه پایین بودن و پلیس طبقه بالا بود. رایلندر موقعی که داشت با سارق صحبت می‌کرد بهش گفت که بگو درخواست تو چی می‌خوای و اینا، سارق بهش گفت که من با تو کاری ندارم، من باید با یه افسر بالا رتبه پلیس صحبت بکنم، یه نفر که از همه شما بالاتره. رایلندر هم بهش گفت که باشه، تو فقط هیچ کاری نکن، من الان میرم یه نفر رو واسط میارم. موقعی که رایلندر از بانک خارج شد که بره یه افسر بالا رتبه رو بیاره، یه افسر لباس شخصی دیگه جوری که با خودش فکر کرد که سارق نمیبینتش نزدیک سارق شد که همون لحظه برگیتا دیدشو داد زد که شلیک نکن. به خاطر اینکه برگیتا میترسید که نکنه یه وقت اون افسر لباس شخصی به سارق شلیک کنه بعد اشتباهی به یکی از گروگانا بخوره. که سارق همون موقع متوجه اون افسر لباس شخصی شد و برگشت و یه تیر بهش زد که البته خدا رو شکر تیر به دست اون افسر اصابت کرد و اتفاقی واسه خودش نیفتاد. رایلندر رفت و با یه افسر بالا رتبه پلیس به اسم آقای اسفن تورندر برگشت. اسفن تورندر رئیس دایره قتل استکهلم بود. موقعی که اسفن تورندر اومد جلوی سارق بهش گفتش که کتتو در بیار، به خاطر اینکه می‌خواست ببینه یه وقت مثلا زیر لباسش اسلحه چیزی قایم نکرده باشه. بهش گفت کتتو در بیار، بعدم بچرخ تا مطمئن بشم مسلح نیستی. کتشو در آورد و چرخ زد و سارق دید که نه، تورندر مسلح نیست. پس شروع کرد باهاش صحبت کردن. کم کم خواسته هاش رو گفت. کسایی که وارد بانک میشن تا دزدی بکنن معمولا به محض اینکه وارد میشن داد میزنن که مثلا من انقدر پول میخوام، یا مثلا یه کیسه میندازه رو پیشخون، یه نفر رو گروگان میگیره میگه که کیسه رو پرش کن. ولی خب این سارق مشخص بود که انگیزش فقط پول نیست. چرا؟ پول میخواست، ولی در کنار پول یه سری خواسته های دیگه هم داشت. حالا چرا میگم این سارق انگیزش فقط پول نبود؟ به خاطر اینکه از لحظه‌ای که وارد شد شروع کرد ادا اصول اومد، بعدم گفتش که میخوام با یه افسر بالا رتبه صحبت بکنم. اینجور نبود که همون اول کاری داد بزنه که انقدر پول بهم بدید. خلاصه که سارق از تورندر درخواست 3 میلیون کرون کرد که 3 میلیون کرون میشه یه چیزی هولوش $710,000 آمریکا. بعدم گفتش که اینجور نیست که کلش کرون باشه یا کلش دلار باشه، نصف پولا باید سوئدی باشه، کرون باشه، نصفش هم دلار. بجز اینا یه ماشین فرارم میخوام، یه ماشینایی هم بهشون میگن ماشینای گتوی که جی تی ای بازا میدونم منظورم چیه. یه ماشینایی هن که خیلی سرعتشون زیاده، واسه فرار خیلی خوبن. معمولا سارقا موقعی که بانک میزنن و اینا درخواست ماشین که میکنن از این دست ماشینا براشون میفرستن. در آخرم به جز تمام این خورده فرمایشاش گفتش که 2 تا هفتیر هم میخوام و اینکه موقعی که ماشین رسید پولا حاضر بود، هفتیر هم حاضر بود، خواستم فرار کنم، خواستم برم سوار ماشین بشم، گروگانا هم باید با من بیان. بعدم واسه تمام گروگانا درخواست امنیت کرد، درخواست مثلا کلاه ایمنی، جیره ضد گلوله، یعنی میخواست امنیت گروگانا رو هم تامین بکنه. بعدم همون لحظه جلوی تورندر اسلحه‌شو گرفت سمت گروگانا به حالت تهدید. به تورندر گفتش که نگاه کن، اگر یه اتفاقی واسه هر کدوم از اینا بیفته من مقصر نیستم، شماها مقصرید. و آخرین درخواست سارق هم آزادی یه زندانی به اسم کلارک اولفسن بود. کلارک اولفسن که از اینجا به بعد ما کلارک صداش میکنیم، یه دزد سابقه دار بود. سن و سال زیادی هم نداشت، جوون بود، ولی خب دزد بود دیگه. چند بار به خاطر دزدی و سرقت از بانک و اینا افتاده بود زندان. الان هم در حال حاضر که سارق گفت که آزادش کنید بیاریدش پیشم، کلارک به خاطر یه دزدی که انجام داده بود افتاده بود زندان. دوران محکومیتش هم 6 سال بود کلا. زیاد قرار نبود اون تو بمونه. ولی خب سارق میخواست که کلارک هر چه زودتر آزاد بشه و بیارنش پیشش. کلارک اولفسن الان در حال حاضر که داریم درباره‌اش صحبت میکنیم 26 سالشه. توی اون سرقت آخرش درسته که سرقت بود، ولی خب باعث شده بود که یه افسر پلیس کشته بشه. خیلی از سارقا و خلافکارای سوئد کلارک اولفسن رو میشناختنش، به خاطر اینکه خب هم سنش کم بود، این همه سابقه داشت، هم اینکه چندین بار تا حالا از زندانهای مختلف فرار کرده بود، ولی خب دوباره گرفته بودنش و برش گردونده بودن. موقعی که سارق درخواست کرد که کلارک اولفسن رو بیارن پیشش،
کلارک داشت توی یه زندانی توی یه سلول انفرادی دوران محکومیتش رو میگذرون. سارق و کلارک خیلی سال پیشا توی کانون اصلاح و تربیت همدیگر دیده بودن. اونجا سارق به کلارک یهو علاقمند شده بود، چون که فهمیده بود با اون سن و سال کمش انقدر فوت و فن دزدی رو خوب بلده، رفته بود باش دوست شده بود، مثلا نوریس و بیتکر توی پرونده قاتلای جبرزاری بهش گفته بود که آره مثلا فنون تو به من یاد بده، چیکار می‌کنی و اینا. خلاصه با هم کلی رفیق شده بودن و کلارک هرچی که بلد بود رو به اونم یاد داده بود. موقعی که توی کانون اصلاح و تربیت با هم دیگه دوست شده بودن و داشتن در مورد دزدی و اینجور چیزا صحبت می‌کردن، یه قولی هم به هم دادن که یه روزی بالاخره دوتایی با هم یه بانکو بزنن و یه سری آدم رو هم گروگان بگیرن. کلارک اولفسن کلا بچگی خوبی نداشت. پدرش خیلی آزارگر بود، خیلی اذیتش کرده بود و کلارک اولفسن بجز اینکه به این معروف بود که خیلی دزدی میکنه و خیلی هم از زندانهای مختلف فرار کرده بود، به یه چیز دیگه هم خیلی معروف بود. اونم این بود که بی نهایت شیفته خانما بود. یعنی عاشق و دیوونه تمام خانما بود. یه چند ساعتی گذشت، موقعی که دیگه سارق تمام خواسته‌هاشو گفت، پلیس داشت به خودش فکر می‌کرد که خب بهتره که خواسته‌هاشو عملی بکنیم. درسته چیزایی که می‌خواست بعضیاش غیر منطقی بود دیگه، مثل اینکه مثلا گروگانا رو با خودش ببره یا مبلغ پولی که می‌خواست خب خیلی زیاد بود، ولی از اونجایی که توی اون تاریخ و توی اون مکان استکهلم خیلی جای ناامنی نبود، یعنی اینجور نبود که مرتب از این سرقت‌های بانک اتفاق بیفته، گفتن که تا خونی از دماغ کسی نریخته بذار با خواستهاش موافقت کنیم و یه جوری حلش کنیم. همونطور که سارق درخواست کرده بود، پولا رو واسش آوردن تو چند تا کیسه، نصفشون کرون بود نصفشون دلار. ولی سارق بعد از اینکه یه نگاهی به پولا انداخت، پولا رو پس داد. گفتش که من اینا رو نمیخوام. تمام این پولا سریال نامبراشون پشت سر همن. احتمالش خیلی زیاده که من اگه از اینجا برم از طریق همین سریال نامبرها بتونید رد منو بزنید. بعدم گفتش که پولای قدیمی برام بیارید، پولایی که سریال نامبراشون قراقاتی باشه، اینجور نباشه که پشت سر هم باشه. یه چند ساعتی طول کشید تا تونستن پولا رو به همون شکلی که سارق رو راضی میکنه تهیه بکنن و واسش بیارن. دیگه همه چیز داشت کم کم جور میشد، ولی در آخر بهش گفتن که ببین ما هر کاری بخوایم میکنیم، حتی اون زندانی رو هم میریم آزاد میکنیم واسط میاریم، ولی اجازه نداری با خودت گروگانا رو ببری. به خاطر همینم سارق کلا زد زیر همه چیز و گفتش که خب حالا که شما اجازه نمیدید پس بیخیال هستن. تو کل این مدت سارق کنار گروگانا وایساده بود، انگار داشت ازشون مثلا مواظبت میکرد. حتی بهشون اجازه داد که هر کدوم تک تک از تلفن بانک زنگ بزنن خونه هاشون، اطلاع بدن که آره یه اتفاقی افتاده توی بانک اینجوریه و اینا، ولی مثلا به خانواده‌شون بگن که خیالتون راحت باشه، مثلا من حالم خوبه، اتفاقی واسم نیفتاده، خیال خانواده‌شون رو راحت بکنن. یه چیزی که در مورد این پرونده بهتون بگم اینه که این سرقت از بانک اولین سرقت از بانکی بود که توی استکهلم به صورت زنده از تلویزیون پخش میشد. دوربین کار گذاشته بودن، میکروفون گذاشته بودن، همه داشتن این صحنه رو میدیدن. مکالماتی که بین سارق و گروگانا شکل میگرفت رو حتی از طریق میکروفون خیلی‌ها میتونستن بشنون. از یه تمی به بعد خیلی‌ها شاهد بودن که گروگانا قرصای کافئین، که قرصایی هستن که میخوری بعد بیدار میمونی، برعکس قرص خواب آور، قرصای کافئین میذاشتن تو دهنشون میجویدن که بیدار بمونن، خوابشون نبره. بالاخره ساعت 4 بعد از ظهر کلارک اولفسن رو پیداش کردن. همه چی هماهنگ شد، قرار شد که کلارک رو آزادش کنن، یعنی نه که آزادش کنن، با دستبند بیارنش توی بانک و تحویل سارق بدنش. تمام این کارا رو هم داشتن به خاطر حفظ جون و امنیت گروگانا انجام میدادن. ولی خب یه دلیل دیگه هم داشتن، میخواستن از این طریق یه جورایی هویت سارق رو بفهمن. خب وقتی که کلارک رو بیارن اونجا، خب اونجور که سارق میگفت اینا با هم آشنا بودن، وقتی گفته فلانی رو بیارید پیش من، با خودشون گفتن که یا بتونن تو مسیر از زیر زبونش حرف بکشن، یا اینکه موقعی که میبرنش اونجا خب وقتی سارق رو ببینه مثلا میگه سلام فلانی، بعد بفهمن که این کیه اصلا، تا به هر حال وقتی که بدونن طرف کیه بهتر میتونن شرایط رو مدیریت بکنن. ولی خب تو کل مسیر وقتی به کلارک گفتن که اینجور شده اون اصلا خیلی گیج و منگ بود، میگفت من واقعا نمیدونم چه اتفاقی داره میفته، من منتظر کسی نبودم، من با کسی هماهنگ نشده بودم. بعد حتی یه جا بعضی از افسرهای پلیس این فرضیه رو دادن که اصلا شاید همه اینا بازیه، شاید تمام اینا زیر سر خود کلارک اولفسنه که یه جورایی
بتونه از زندان دوباره فرار کنه. منتها این بار یه جوری فرار بکنه که خب پلیس با پای خودش ورش داره بیارتش. از این طرف هم با خودشون میگفتن که خب ما وقتی کلارک رو تحویل سارق بدیم، سارق دیگه گروگان‌ها رو ول میکنه. کلارک رو آوردنش توی بانک. موقعی که بردنش پیش سارق، دستبندش رو باز کردن. ولی خیلی عجیب بود. کلارک همینطور هاج و واج داشت به سارق نگاه میکرد. اصلاً اینجور به نظر نمیرسید که میشناستش. سارق اومد جلو، بعد با سوئدی شروع کرد صحبت کردن. خیلی عجیبه. تا الان همه فکر میکردن که سارق آمریکاییه، به خاطر اینکه آمریکایی فریاد زده بود که مهمونی شروع شده. ولی شروع کرد سوئدی صحبت کردن. کلارک اولفسن قبلترش گیج و منگ زل زده بود به سارق، بعد این ور اون نگاه کرد به افسرهای پلیس، به زبان سوئدی گفت اینجا چه خبره. ولی موقعی که سارق اومد جلو و شروع کرد باهاش به سوئدی صحبت کردن، یه چند تا کلمه که بینشون رد و بدل شد، یهو کلارک اولفسن گفتش که تویی، انگار که شناختش. و از اینجا به بعد بود که متوجه شدن که سارق سوئدیه، اصلا آمریکایی نیست و الکی داشته ادای آمریکایی‌ها رو در میآورده. رفتار سارق از بعد اینکه کلارک رو آوردن پیشش خیلی بهتر شد، آرومتر شد، دیگه داد فریاد نمی‌کرد، انگاری که آروم گرفت. به هر حال خب الان یه نفر رو تو تیم خودش داشت دیگه. کلارک هم رفت وایستاد کنارش و اونم یه جوری انگار مواظبت می‌کرد از گروگانا. دیگه انگار تیمشون تکمیل شده بود. ولی همچنان خیلی از کسایی که اونجا بودن و داشتن نگاه می‌کردن گفتن که کلارک همچنان قیافش یه جور عجیبی بود، انگار که توی عمل انجام شده قرار گرفته بود. به هر حال الان دوتایی کنار گروگانا وایستاده بودن. بعد کلارک اولفسن خیلی هم حواسش جمع بود، اصلا سارق رو صدا نمیزد. وقتی که کارش داشت میرفت جلوش و بهش میگفت. خلاصه تقسیم وظایف کردن. سارق وایساد کنار گروگانا، کلارک تصمیم گرفت که بره سوراخ سنبه‌های بانک رو بگرده، ببینه مثلا کجا چی هست، یا اینکه مثلا کسی قایم نشده باشه، چون دیگه اون لحظه همه دیگه از بانک خارج شده بودن. طبقه پایین سارق و کلارک و 3 تا گروگانا بودن، طبقه بالا هم خب پلیس وایساده بود. موقعی که کلارک داشت سوراخ سنبه‌های بانک رو میگشت، توی انبار بانک یکی دیگه از کارمندا رو پیدا کرد که یه آقا بود. اون آقا اسمش اسفن سافست روم بود. موقعی که اسفن رو پیداش کرد، از یقه گرفتش، بردش پیش سارق و گفتش که این جا مونده بوده، این قایم شده بوده اونجا. سارق خیلی عصبانی شد. خب اون لحظه همه چی تو دستش بود، کنترل دستش بود، ولی ظاهرا موقعی که دید یکی از کارمندای آقا هم الان اونجاه، نمیتونستن خب بیرونش کنن، تو بانک بود دیگه. با خودشون گفتن که خب اینو هم گروگان نگه داریم. ولی خدا میدونه، انگار یکم حس بدی بهش دست داد. شاید سارق فکر میکرد که خب خانوما رو بهتر میتونه کنترل بکنه. الان که یکی از کارمندای آقا رو دیده بودن، شاید یه ذره احساس خطر کرد. گفتش که نکنه یه جوری بتونه با ما مثلا مقابله بکنه. برای همینم زل زد توی چشمای اسفن و بهش گفت که ببین، فکر قهرمان بازی رو از سرت بیرون کن، فکرشو نکن بخوای جلوی خانومای خودی از خودت نشون بدی. برو اون گوشه بشین، صدات هم در نیاد. شب شد. سارق 3 تا خانوما رو نشونده بود جلوی خودش که تو معرض دید پلیس نباشه، که اگه یه وقت یه نفر از یه درزی، پنجره، چیزی، یه تک‌تیراندازی مثلا از روی پشت بوم چیزی بخواد سمتش شلیک بکنه، به خانوما بخوره، به اون نخوره. انگارش ازشون به عنوان سپر دفاعی استفاده می‌کرد. و خب همچین هم اشتباه فکر نکرده بود، به خاطر اینکه درسته یه جوری نشون میدادن که انگار دارن با سارق همکاری میکنن و خطری تهدیدش نمیکنه، ولی سارق خبر نداشت که توی خیابون، روی پشت بوم خونه ها و توی بعضی از خونه ها از پشت پنجره کلی مأمور و تک‌تیرانداز سارق رو هدف گرفتن. ولی به خاطر کار هوشمندانه که کرد و خانوما رو جلو خودش گاشته بود، نمیتونستن تیراندازی بکنن، چون هیچ جوره توی تیررسشون نبود. دیگه ماشین فرار یا ماشین گتویشون رو هم حاضر کردن. یه ماستنگ یا یه ماستانگ آبی بود، گذاشتنش جلوی در. بعدم به سارق گفتن که دیگه همه چی آماده است، هم پولت آماده است، هم رفیقت رو بردیم، ماشین هم حاضره، میتونی بری. ولی خب سارق میگفتش که من باید گروگانا رو با خودم ببرم. بهش گفتن که نمیشه، نمیتونیم با جون اینا بازی کنیم، با جونشون ریسک بکنیم، نمیتونی اینا رو ببری. ولی سارق میدونست که اگر بخواد بدون گروگانا از بانک خارج بشه، 2 دقیقه‌ای بهش تیر میزنن. سارق همچین اشتباه هم فکر نکرده بود، به خاطر اینکه حتی اگر اجازه داشت با گروگان‌ها بره بیرون و سوار ماشین بشه، زیر ماشین یه دونه رادار گذاشته بودن، یعنی خب میتونستن ردش رو بزنن و پیداش بکنن. وقتی که دوباره گفت من باید گروگانا رو ببرم و پلیس باز هم موافقت نکرد، باز دوباره برگشتن توی بانک و گفتش که خب باشه، ما هم جایی نمیریم، ما همینجا میمونیم. پس پلیس مجبور شد که تجهیزات کافی واسه گذروندن شب رو واسهشون فراهم کنه.
یه سری دستمال توالت و یه مقدار مواد غذایی و سیگار و فندک و اینجور چیزا واسهشون آوردن، چون به هر حال مذاکراتشون به جایی نرسید دیگه. سارق بعد از اینکه رفته بود این ور اون ور بانک نگاه کرده بود، متوجه شد که یه سرداب مانند توی بانک بود. دیدید صندوق امانات بانک کجاست؟ حالت دخمه مانند که یه راهروی بود. اتاق خیلی نمیشه گفت بزرگ بود، بیشتر میشه گفت طویل بود، یه اتاق دراز راهرو مانند بود. سقفش هم کوتاه بود، ولی خب سرویس بهداشتی‌ها همه پیش همون صندوق امانات بودن. واسه همینم سارق خودش فکر کرد که بهتره بریم اونجا. بعد اونجا هیچ پنجره‌ای هم نداشت دیگه، خیالش راحت بود از این بابت که کسی مثلا از بیرون بهش شلیک نمیکنه. یه دونه تلفن هم اونجا بود، یه چراغ هم اون وسط روشن بود، دو تا در هم داشت. یه در ورودی بود، یه در خروجی. دیدید مثلا دو تا در کنار هم، یکیش اینجوری باز میشه، مثلا این اینجوری باز میشه، اون اینجوری باز میشه. بعد این درای این مدلی بودن که اونی که باهاش میمدی داخل صندوق امانات، داخل دخمه میشدی رو نمیتونستی قفل کنی، قفل نداشت. ولی اونی که حالت در خروجی بود اونو میتونستی قفل کنی. یه قفلی داشت که قفلش هم دستی بود و کلا مدلش اینجوری بود که اگر میخواستی قفلش کنی باید از بیرون قفلش می‌کردی و خب این خیلی به نظر من وحشتناکه. کلا وقتی که تو توی یه اتاقی بخوای قایم بشی، وقتی که در اتاق رو بتونی از داخل قفل کنی، خب خیلی احساس بهتری داری. ولی فرض کنید یه جای گیر افتادی، یه دری اونجا هست که در فقط از بیرون قفل میشه، یعنی ممکنه که یه نفر بیاد از بیرون در رو قفل کنه و زندانیت بکنه. فکر کنید که گروگانا چقدر اون لحظه ترسیده بودن. خلاصه همشون رفتن توی اون دخمه، توی همون قسمتی که صندوق امانات بود، اونجا موندن. حالا که اینقدر اسم گروگانا رو آوردیم، بیاین یکم بیشتر باشون آشنا بشیم و در موردشون بیشتر بدونیم. برگیدا لامبلد یه خانم متعهل 31 ساله بود که یه دختر 1 ساله و یه دختر 3 ساله داشت. یه چیزی اولوش 10 سالی بود که توی اون بانک کار میکرد. همه به عنوان یه کارمند خیلی وظیفه شناس میشناختنش. خیلی هم کارشو دوست داشت. شوهرش هم مهندس ساختمون بود و در کل زندگی خوب و بدون دغدغه‌ای داشتن. کریستین انمارک 23 سالش بود. 3 سال و نیم پیش اومده بود استکهلم، با نامزدش اومده بود. چون که نامزدش یه کار اونجا پیدا کرده بود. موقعی که اومدن کریستین تو بانک کار پیدا کرد و مشغول به کار شد. یه مدتی گذشت که بنا به دلایلی که ما نمیدونیم رابطهشون به هم خورد. کریستین هم دیگه خیلی از کار تو بانک خوشش نمیومد. میخواست موقعی که ماه سپتامبر رسید، ماه سپتامبر میشد 1 ماه بعد سرقت، بره تو کلاس‌های خدمات اجتماعی شرکت کنه. خیلی خوشحال بود، واسه کلاس‌های ذوق زده بود. ولی خب الان گروگان گرفته بودنش. الیزابت اولدگرن 21 سالش بود و صندوقدار بانک بود. یه سالی بود اونجا کار میکرد. اونم زیاد از اونجا خوشش نمیومد. قصد داشت از اونجا بره پرستاری بخونه. تو همون هفته هم یه چند روز دیگه هم قرار بود بره با دوستاش مراسم خرچنگ خوری که یه مراسم خیلی معروف توی سوئده. سون سافستروم، همون آقایی که آخر سر پیداش کردن، 25 سالش بود. کارشناس فنی بانک بود. پدر مادرش آدمای کلاگنده‌ای بودن، جزء مقامات دولتی بودن. اصلا مامانش بود که کار بانکو واسش پیدا کرده بود. اسفن هم این که کار توی بانکو خیلی دوست داشت، هم همه ازش خیلی راضی بودن. شب اول ساعت 11 سارق درخواست کرد که با نخست وزیر صحبت بکنه. نخست وزیر اون موقع‌ها آقای اولاف پالم بود. آقای اولاف پالم همون کسی بود که گفته بود به هیچ عنوان اجازه ندید گروگانا رو با خودش ببره. خودش دورا دور هماهنگ کرده بود، همه کارا رو انجام داده بود، پول و آزادی کلارک و همه چی و خودش برنامه‌ریزی کرد، ولی گفته بود که تحت هیچ شرایطی اجازه ندارید گروگانا رو باهاش بفرستید توی ماشین. سارق پشت تلفن به اولاف پالم گفتش که ببین، اگر میخوای همه زنده بمونن، اتفاقی برای کسی نیفته، بهتره زودتر موافقت کنی که من و گروگانا با هم دیگه بریم سوار ماشین بشیم و از اینجا بریم. بعد همون موقع که داشت با اولاف پالم صحبت میکرد، یهو کنار تلفن گلوی الیزابت رو میگیره، فشار میده. وقتی که داشته گلوی الیزابت رو فشار میده، شروع میکنه به صورت معکوس از 60 میشموره میاد پایین، 60 59 58 همجور میاد پایین. همزمان هم پشت تلفن صدای الیزابت شنیده میشد که خب سارق داشت گلوشو فشار میداد دیگه، داشت خرخر میکرد، داشت واسه مثلا اینکه بتونه نفس بکشه تقلا میکرد. یعنی یه جورایی سارق این کارو کرد که اولاف پالمو بترسونه که با بد کسی در افتاد. موقعی هم که به عدد 15 رسید، گوشی رو گذاشت که اینجوری خب ترس و استرس اولاف پالمو بیشتر بکنه. به محض اینکه تلفن رو قطع کرد، گلوی الیزابت رو ول کرد. خلاصه آخر شب همه آماده شدن که بخوابن. سارق اومد یه دونه صندلی جلوی در گذاشت، به الیزابت گفتش که تو اینجا بشین. خب میخواست سپر دفاعی درست کنه واسه خودش دیگه، که اگر مأموری هم خواست بیاد داخل، جلوی دیدشون الیزابت باشه.
الیزابت رو نشون روی صندلی، بعد یه چیزی شبیه یه بمب کوچولو هم بست به پای الیزابت. بعدم خودش پشت الیزابت نشست. موقعی که نشست پشت صندلی الیزابت، اسلحه‌اش همینجوری آماده گرفت دستش. بعد اسلحه‌اش اسم داشت، اسم اسلحه‌اش وکیل بود. خلاص همه گرفتن خوابیدن. نیمه‌های شب بود که الیزابت یهو تو خواب سردش شد و از خواب بیدار شد. به سارق گفتش که اینجا خیلی سرده. خب پنجره‌ای نبود، هوایی رد و بدل نمیشد، اون قسمت پایینی بودن یکم سرد شده بود. سارق هم ژاکت خودش رو از تنش در میاره، میندازه روی شونه‌های الیزابت. ساعت 6 صبح در حالی که گروگانا و هر دوتا سارقا خواب بودن، یه افسر پلیس به اضافه یه مرد غریبه اومدن نزدیکای در دخمه. اون مرد غریبه یهو داد زد کاش منم داداشت. حالا قضیه چی بود؟ پلیسا توی تمام این مدت داشتن حدس و گمان می‌زدن که این سارق کیه، می‌خواستن هویتش رو متوجه بشن. که یکیشون گفتش که به نظر من این کاج هنسنه. کاج هنسن یه زندانی بود که تازگی از زندان فرار کرده و گفتن که خب این خودشه دیگه، فرار کرد الان اومده سرقت از بانک کنه. بعدم رفته بودن برادر کاج هنسن رو آورده بودن، گفتن که خب تو بیا به ما کمک کن. همون آقایی که داد زد کاج من داداشت هم اون برادر کاج هنسن بود. گفتن که آره تو بیا صداش کن که مثلا بیاد بیرون و حل و فصلش کن. ولی کلا اشتباه کرده بودن. نه اون سارق کاج هنسن بود، نه اصلا کاج هنسن در حال حاضر توی سوئد بود. درسته که فرار کرده ولی رفته بود هاوایی. بعد این کاج هنسن احمق موقعی که به گوشش میرسونن که آره یه نفر الان داره توی بانک دزدی میکنه، فکر کردن تویی، زنگ میزنه به پلیس. میگه که بابا من هاوایی. میگه که آره من کاج هنسنم، من از زندان فرار کردم الان هاوایی ام. بعد باعث میشه که خب ردشو بزنن دستگیرش بکنن. خب مونگول میذاشتی فکر کنن همونه. خلاصه فهمیدن که آره اشتباه کردن. بعد موقعی که یارو اومد داد زد کاش من داداشت هم، سارق یه لحظه بیدار شد اینجوری سرش و یارو گفت بابا یه داداش من نیست. همون موقع هم بود که کاش هنسن واقعی زنگ زد گفت من اینجام و اینا. سارق انقدر عصبانی شد که مثلا اینا دارن داد و فریاد میکنن و نه به حرفش گوش میدن نه مثلا خواستهاشو برآورده میکنن، که چند تا تیر نه که به سمت کسی بزنن تو در دیوار زد به نشونه اینکه حالا مثلا من عصبانی شدم از این کار شما. خلاصه وقتی که پلیسا فهمیدن که چه گندی زدن، چاره‌ای نداشتن جز این که امکانات رفاهی بیشتری واسهشون فراهم کنن، چون که کم کم داشتن به شب دوم نزدیک میشدن. ولی خب قبل از اینکه واسهشون وسیله بیارن به سارا گفتن که هر 4 تا گروگان رو بیار جلوی در، میخوایم ببینیمشون، مطمئن بشیم که تو بلای سرشون نیاوردی. سارا هم قبول میکنه، هر 4 تاشون رو میاره جلوی در. یه افسر پلیس میاد با همشون صحبت میکنه، میپرسه حالتون خوبه، مثلا نزدتتون، اذیتتون که نکرده. هر 4 تاشون حالشون خوب بود، یعنی بجز حالا اینکه گلوی الیزابت رو گرفته بود، اونم خیلی آروم که فقط صدای خرخرش به گوش نخست وزیر برسه، هیچ بلای سر هیچ کدومشون نیورده بود. ولی یه چیز عجیبی که اون لحظه اون افسر پلیسی که داشت اینا رو چک میکرد متوجه شد این بود که هر 4 تای اونا، هم 3 تا خانوما هم اون آقا اسمن، اصلا رفتار خوبی با اون مأمور پلیس نداشتن. انگار بهش اعتماد نداشتن. موقعی که افسر داشت حالشون رو میپرسید همشون اخ کرده بودن، یه جوری رفتار میکردن که انگار دشمن اصلی پلیسه. بعد وقتی که مثلا ازشون میپرسید رفتار سارق با شما چطوره، گفتن که خیلی مهربونه، خیلی هوامونو داره، اصلا اذیتمون نمیکنه. بعد یکیشون رفت به اون افسر گفتش که بیاین زودتر همه چی رو حل کنیم، بذارید ما باهاش بریم، ما مطمئنیم اون بلای سر ما نمیاره، بذارید ما باهاش بریم که زودتر همه چی حل و فصل بشه. حتی موقعی که سارق آوردشون دم در که افسر پلیس ببینتشون، دستشو دور کمر یکی از دخترها انداخته بود. اون دخترم خیلی احساس راحتی داشت، انگار که با سارق بیشتر راحت بودن تا با اون افسر پلیس. یه چند ساعت بعدم با همون تلفنی که اونجا بود تماس گرفتن که با تک تک گروگانا صحبت کنن، خیالشون راحت شد. که کریستین پای تلفن باز این حرفا رو تکرار کرد که سارق کاری به کار ما نداره، بذارید ما خارج بشیم، همه چی خوبه، اون با ما خیلی مهربونه. روز دوم سارق اسفن رو کشید یه گوشه. بعد از اینکه کلی ازش معذرت خواهی کرد گفتش که اگر اشکال نداره، اگر ناراحت نمیشی، لطفاً اجازه بده میخوام یه تیر تو پات بزنم. یه بطری آبجو هم بهش داد، گفتش که اینو کامل بخور که مست باشی، درد کمتری حس بکنی، من نمیخوام بهت آسیب بزنم. پلیسا ظاهرا منو جدی نمیگیرن، خواستهامو برآورده نمیکنن. میخوام یه تیر توی پات بزنم که یکم از من بترسن، بدونن که من تو کارم جدیم. اسفنم قبول میکنه، اصلا ناراحت هم نبوده، بهش میگه که باشه هر کاری که فکر میکنی درسته انجام بده. حتی با هم هماهنگ شده بودن. سارق به اسفن گفتش که آره مثلا تیرو که زدم فلان علامتو میدم، فلان کارو کنیم و اینا.
ولی خب در آخر این اتفاق نیفتاد. ساعت 5 عصر نخست وزیر با همون تلفن تماس گرفت، با کریستین صحبت کرد. هیچ کدومشون نمیدونستن که مکالمه داره ضبط میشه. در واقع همه داشتن به صورت، نمیشه گفت آنلاین، به صورت برادکست، به صورت زنده این مکالمه رو میشنیدن. کریستین التماس میکرد به نخست وزیر، میگفت که تو رو خدا بذار ما باهاش بریم سوار ماشین شیم، این آدم هیچ آزاری به ما نمیرسونه، شما فقط دارید وقت کشی میکنید، فقط دارید وقت رو تلف میکنید. اصرار هم میکرد که هر دو تا سارقا خیلی مهربونن، با ما خیلی رفتارشون خوبه، در اصل ما از پلیس میترسیم، ما مطمئنیم بالاخره اگر کسی بخواد سر ما رو به باد بده اون پلیسه. این که ما با سارق از اینجا خارج بشیم تنها راهیه که میتونیم زنده بمونیم. در واقع این سارقه که اینجا نشسته و داره از ما در برابر پلیس حمایت میکنه. بعدم نخست وزیر پای تلفن با اسفن صحبت کرد. اسفن هم همین حرفا رو زد و تعریف کرد که آره قرار بوده یه تیر توی پاش بزنه. بعد قدردان سارق بود، میگفتش که این خیلی آدم خوبیه، اصلا نخواست به من آسیبی برسونه، کلی مثلا از من قبلش عذرخواهی کرد، نمیخواد منو بکشه، تیر مثلا تو قلبم بزنه یا مثلا شکنجم کنه، فقط میخواست یه تیر توی پام بزنه و قدردان بود از سارق. از اونجایی که بهتون گفتم تمام این مکالمه و اینا به صورت زنده از تلویزیون داشت پخش میشد، حتی از شبکه‌های رادیویی، خب صدای سارق هم پخش شده بود چون با نخست وزیر داشت صحبت میکرد پای تلفن. بعد یه افسر پلیس داشت گوش میداد، داشت رادیو گوش میداد، صدای سارق واسش خیلی آشنا بود. بعد رفت به چند تا دیگه از همکاراش گفت، اونا هم اومدن گوش دادن و بعد همشون به اتفاق، یعنی با اطمینان کامل، گفتن که میدونن سارق در واقع کیه. سارق در واقع یه مجرم سابقه دار به اسم ژان اریک اولسن بود که از اینجا به بعد ما اولسن صداش میکنیم. اولسن یه پسر جوون بود که خیلی خوب بلد بود گاف صندوقا رو باز کنه، در واقع متخصص بود توی این کار. خوبم بلد بود از مواد منفجره و بمبای دستساز استفاده بکنه. سابقه خیلی بلند بالایی داشت. اونم مثل کلارک بارها افتاده بود زندان و بارها هم فرار کرده بود. الان در حال حاضرم که اومده بود توی بانک و گروگان گرفته بود و درخواست پول و اینجور چیزا داشت. در واقع فراری بود. آخرین بار به جرم سرقت افتاده بود زندان. بعد حالا رفتارش خوب بوده یا هرچی، یه حالتی مثلا نمیشه گفت مرخصی، نمیشه هم گفت آزادی مشروط، شاید به قید وثیقه رفته بوده بیرون، ولی قرار بوده یه تاریخ مشخصی برگرده زندان، ولی خب بر نمیگرده و بعدم سر از بانک و سرقت و اینجور چیزا در برده بود. ولی خیلی اولسن رو به خاطر یه اتفاقی میشناختنش. اولسن چند سال پیشا میره خونه یه آقای پیری که دزدی بکنه. موقعی که داشته وسیله ها رو برمی داشته مثلا خونه رو خالی بکنه، اون آقای پیر سنش خیلی بالا بوده، ناراحتی قلبی داشته. خب میترسه دیگه، یا نصف شب یه دزد رو جلوی خودش میبینه، قلبش درد میگیره یا انگار سکته میکنه، انگار میفته روی زمین. بعد خیلی عجیبه که اولسن کارشو متوقف میکنه، دزدی رو متوقف میکنه، میره به اون آقای پیر کمک میکنه، میرسونتش بیمارستان. موقعی که به خاطر اون سرقت افتاده بود زندان، بعد قرار بود بیاد بیرون و دوباره برگرده خودشو معرفی کنه و نمیره معرفی کنه، در واقع فراری بود. همزمان کلارک هم به خاطر یه جرم دیگه توی یه زندان دیگه افتاده بود. سعی کرده بود بره کلارک رو نجات بده. رفته بود به در زندان دینامیت وصل کرده بود که در رو منفجر بکنه، بره دوستش رو نجات بده. ولی خب این اتفاق نیفتاده بود، نتونسته بود دوستش رو از اونجا در بیاره. بعد از اینکه نتونسته بود کلارک رو از زندان نجات بده، میره توی خونه دوست دختر کلارک مخفی میشه. دوست دختر کلارک اون موقع از کلارک باردار بود. اینا رو گفتم که بگم این دوتا آدم خیلی با هم صمیمی بودن، بیشتر از اون چیزی که فکرشو بکنید، در این حد که رفته بود پیش دوست دختر باردار کلارک قایم شده بود. پس چرا موقعی که کلارک رو آوردن توی بانک اولسن رو دید، چرا تعجب کرد؟ چرا خبر نداشت داستان از چه قراره؟ شاید، خیلی ها میگن شاید، یعنی با اطمینان نیست، یا اینکه داشته فیلم بازی میکرده، یا هم این که به خاطر اینکه اولسن تغییر چهره داده بود تو نگاه اول نشناخته بودش. خب کلاگیس قهوه‌ای گذاشته بود، ریش و سیبیلش رو مشکی کرده بود، حتی آرایش داشت. خیلی هم میگن که شاید نشناختتش، وگرنه این دوتا خیلی با هم دیگه رفیق بودن. الان که هویت اولسن رو فهمیده بودن، با وجود اینکه یه مجرم سابقه دار بود، ولی یکم خیال همه راحت شد. به خاطر اینکه همونطور که بهتون گفتم، با توجه به اون اتفاقی که برای اون آقای پیر افتاد و کارهایی که تا الان اولسن انجام داده بود، یکم حفاظت کرده بود از گروگانا دیگه. الیزابت سردش شده بود، ژاکت بهش داده بود، مواظبشون بود دیگه.
پلیسا یکم خوشحال شدن، گفتن که خب حداقل این کسی که الان پیش کارمندای بانکه یه آدم وحشی نیست، یعنی احتمالش خیلی کمه که بخواد بهشون آسیبی وارد بکنه. چیزی که باید در مورد اولسن بدونیم همینه، اولسن واقعا همچین شخصیتی بود. دزدی زیاد میکرد، فقط دنبال پول بود، ولی واقعا هیچ وقت حالا تو زندگیش آزاری به کسی نرسونده بود، آزار فیزیکی منظورمه. هر بارم که به خاطر دزدی میافتاد زندان اصلا شر درست نمیکرد، آدم خیلی آروم و بی‌آزاری بود، وای میستاد دوران مثلا محکومیتش تموم شه و بعدم آزاد بشه، از اینایی نبود که دعوا درست کنه. فقط یه بار موقعی که فهمیده بود یکی از همسلولیاش یه آدم پدوفیله، یه آدمی بوده که به یه بچه دست درازی کرده، انقدر از این موضوع عصبانی میشه که میخواسته یارو رو با چاقو بزنه که جلوشو گرفته بودن. یعنی تنها باری که تو زندگیش خشونت نشون داده بوده همون یه بار بوده، ولی خب در جهت درست. روز سوم ساعت 10 صبح، در حالی که دیگه هویت اولسن رو هم میدونستن، یه افسر پلیس با اعتماد به نفس کامل رفت پشت در دخمه، اسم اولسن رو صدا کرد. هیچ کس جواب نداد. باز دوباره اسمش رو صدا کرد، هیچ کس جواب نداد. خب یکم ترسیدن، گفتن نکنه یه بلای سر گروگان آورده باشه، اما با خودشون فکر کردن که خب اگر بلای سر گروگان آورده چرا خودش جواب نمیده، خب خودش که باید زنده باشه. برای همینم یکیشون شروع کرد تیراندازی، یعنی یکی دو تا تیر زد که ببینه مثلا کسی هست کسی نیست. بعد که دیدن نه همچنان انگار صدایی نمیاد، رفتن پشت اون دره که بهتون گفتم یه قفلی داشت از بیرون قفل میشد، رفتن اون دره رو از بیرون قفل کردن. یعنی همون اتفاق ترسناکی که میتونست واسه گروگانا بیفته، چون تو تمام این مدت کنار سارق احساس امنیت داشتن، ولی اگر یه نفر در رو از بیرون قفل میکرد میتونست خیلی ترسناک باشه. ولی هیچ اتفاقی نیفتاده بود، اونا فقط خواب بودن، خوابشون خیلی عمیق بود، چون تا صبح بیدار مونده بودن، از ترسشون خیلی عمیق گرفته بودن، خوابیده بودن. موقعی که افسر تیراندازی کرد بعد اومدن در رو از پشت قفل کردن، همشون دیگه از خواب پریدن. وقتی که متوجه شدن که در از بیرون قفل شده همشون وحشت کردن. گروگانا با خودشون گفتن که هر لحظه ممکنه که پلیس مثل مور و ملخ بریزه داخل، شروع کنه تیراندازی، تیر به ما هم برخورد بکنه و ما هممون بمیریم. الان دیگه مطمئن شده بودن که در واقع اونی که خطرناکه، اونی که دشمنشونه پلیسه، اونی که داره ازشون حفاظت میکنه در واقع کلارک و اولسنه. درسته که کار پلیس کم عجیب بود، باعث ترس گروگانا شد، ولی شاید بشه گفت خیلی کار اشتباهی نبود، به خاطر اینکه حداقل الان کنترل اوضاع تو دستشون بود. برای اطمینان بیشتر رفتن پشت درا، چند تا کیسه شن هم گذاشتن که سنگین بشه، هیچ جوره سارق نتونه درو باز کنه بیاد بیرون. ولی اولسن هم بیکار ننشست، یه چند تا فایل فلزی هست، این حالت کابینتی‌ها که توشون پوشه میذاری، یه چند تا از اونا توی اون دخمه بودن، رفت اونا رو کشید آورد گذاشت پشت در. یعنی الان تصور کنید در کامل از دو طرف، از این ور و از این ور بلوکه شده بود، پلیس از اون طرف هم قفل کرده بود، هم کیسه شن گذاشته بود، اولسن هم اومده بود از این ور در رو بلوکه کرده بود. ولی یه اشتباهی که اولسن رو لحظه میکنه، چون عصبانی بوده میخواسته فقط سری راه رو ببنده، موقعی که اون کابینتای فلزی رو میاره میذاره پشت در، حواسش نبوده که در واقع کلید خاموش روشن کردن تنها چراغی که اونجا بود میفته پشت کابینتای فلزی. چراغ روشن میمونه، تو حتی موقعی که میخواستن بخوابن تو طول شب چراغ روشن میمونه، هیچ جوری نمیتونستن چراغو خاموشش بکنن. بعد فکر کنید چقدر زجرآوره، کل اون شب تا صبح رو با چراغ روشن خوابیدن. تو تمام مدتی که گروگانا وحشت زده از پلیس یه گوشه نشسته بودن، اولسن داشت به یه چیز دیگه فکر میکرد. از اونجایی که خب زیاد دزدی کرده بود، یه سری بر اساس تجربه یه سری چیزا رو میدونست. با خودش فکر کرد که هر لحظه ممکنه که پلیس از گاز اشک‌آور استفاده کنه. واسه همینم رفت یه چند تا روزنامه برداشت، تمام درزا و سوراخ سنبه‌های اونجا رو پوشوند. خب درسته که این کارو که کرد باز شد اگر هم کسی گاز اشک‌آور بزنه وارد نشه گازش، ولی از یه طرف میشه گفت تقریبا کل اکسیژنی که اونجا جریان داشت رو قطع کرده بود. پلیس به تلفن توی اون دخمه زنگ زد، اولسن جواب داد. بهش گفتن که ببین دیگه هیچ راه فراری نداری، بهترین کار اینه که تسلیم بشی. اولسن هم داد زد که برید به جهنم، واسه هم مهم نیست که چی کار میکنید. دیگه اینجا پلیس به این نتیجه رسید که حرف زدن با اولسن فایده‌ای نداره، بهتره که خودشون وارد عمل بشن و گروگانا رو نجات بدن. از اونجایی که بهتون گفتم اینا طبقه پایین بودن، پلیس طبقه بالا بود، بعد از اون طرف هم اولسن تمام سوراخ سنبه‌ها رو پوشونده بود، پلیس متوجه شد که تمام سوراخ‌ها گرفته شده. برای همینم تصمیم گرفتن که
از بالا سقف رو سوراخ کنن، دریل کاری کنن. ولی خب نمیدونستن همینجوری یهو چند تا دریل بردارن سقف رو بزنن سوراخ بکنن. اول میبایست در مورد ساختمون اطلاعات به دست می‌آوردن، اینکه خب این ساختمون مدلش چطوریه، زیربناش چطوریه، چند ساله است. خلاصه در مورد بافت ساختمون هم اطلاعات به دست آوردن و میدونستن که خب الان باید از کجا شروع بکنن. یه چند تا پزشک رو هم آماده گذاشتن، چون با خودشون گفتن اگر گاز اشک‌آور بزنیم ممکنه که گروگانا مسموم بشن، حالشون بد بشه، پزشک آماده باشه که سریع مداواشون بکنه. چند تا آمبولانس و اینا رو همونجا آماده گذاشتن. ولی خب پلیسا میگم خیالشون راحت بود که هر چقدر همین پروسه زمان ببره، اولسن به هیچ عنوان به گروگانا آسیبی نمیزنه. تو تمام مدتی که پلیس با تلفن توی دخمه تماس میگرفت، گروگانا با پلیس صحبت میکردن، میگفتن که آره حالمون خوبه و اینجور شد و اونجور شد. چیزایی که پای تلفن واسه پلیس تعریف کرده بودن باعث شده بود که پلیس انقدر مطمئن باشه که اتفاقی واسه گروگانا نمیفته. مثلا موقعی که اسفن داشت قضیه تیری که قرار بود اولسن تو پاش بزنه رو تعریف میکرد، گفتش که آخرش هم تیر نزد تو پامو، ولی کلی بعدش هم ازم عذرخواهی کرد. یا مثلا یکی از دخترها توی دخمه پریود شده بود، رفته بود به اولسن گفته بود، اولسن هم به پلیسا گفته بود باید واسش نواربداشتی و قرص آرام بخش و اینجور چیزا بیارید. به کریستین یه گلوله از اسلحه‌اش رو به عنوان یادگاری داده بود. یا مثلا الیزابت خیلی ناراحت بود که به مراسم خرچنگ خوریش نرسیده، اولسن دلداریش داده بود، بهش گفته اشکال نداره، بالاخره میای بیرون دوباره میتونی به این مراسم بدی. از اونجایی که دیگه در از دو طرف بلوکه شده بود، با خودشون گفتن که خب اینا دیگه نمیتونن برن سرویس بهداشتی، چون سرویس بهداشتی‌ها بیرون اون درا قرار داشت. پس دری که خودشون از بیرون قفل کرده بودن و یه ذره نیمه باز گذاشتن، بعد یه سری وسیله دادن داخل. یه دونه توالت سیار بهشون دادن، چند تا تامپون، چند تا دستمال توالت، چند تا جوراب پشمی، گفتن یه وقت مثلا اگه سرشون شد جوراب پاشون کنن. یه مقدار ویسکی بهشون دادن، مسواک، خمیر دندون، یه چند تا ژاکت بهشون دادن که اگه سرشون شد تنشون کنن. درسته که داشتن بهشون امکان تلفنی میدادن، ولی همچنان نقشه‌شون سر جاش بود و میخواستن که گاز اشک‌آور رو بزنن. این که میخواستن این کار انجام بدن رو فقط ما میدونیم. حتی خود اولسن هم که رفته بود سوراخ سنبا رو پوشونده بود، مطمئن نبود که پلیس میخواد این کارو کنه. حدس زده بود، حالا حدسش درست بود، ولی خبر نداشت که پلیسا دارن آماده میشن که کم کم دریل کاری رو شروع بکنن. فردای اون روز همشون خیلی گشنشون شده بود. اولسن دست کرد توی جیبای لباسش و 3 تا گلابی داشت توی جیباش. 3 تا گلابی‌ها رو در آورد، هر کدوم رو نصف کرد، هر نصفه رو داد به یه نفر. یعنی تمام اون چیزی که داشت رو به صورت مساوی بین هر 6 تاشون تقسیم کرد. ولی همچنان اولسن یه ذره از اسفن میترسید. گفت که این مرد ممکنه که موقعی که مثلا من و کلارک خوابیم بیاد اسلحه‌مون رو برداره، یه جوری بخواد قهرمان بازی جلوی خانم‌ها در بیاره. یه ذره هنوز بهش شک داشت. پس اومد چیکار کرد؟ اومد خودشو زد به خواب، اسلحه‌اش هم گذاشت کنار دستش. ولی خیلی عجیبه، با وجود اینکه خودشو زد به خواب، اسلحه‌اش هم گذاشت کنار دستش، استون همجور نشسته بود، هیچ کاری نکرد. انگار که خیلی به اولسن اعتماد داشت، نمیخواست داستانی درست کنه. بالاخره روز 4 ساعت 11 ظهر دریل کاری رو شروع کردن. بعد 2 ساعت بالاخره موفق شدن که چند تا سوراخ توی اون سقف بتونی درست کنن. این چیزی که میگم رو باید تصور کنید، چون فکر نمی‌کنم عکسی بتونم پیدا کنم که بذارم که متوجه بشید چی شده، داستان چیه و اینا. مثلا اینا از بالا یه سوراخ درست می‌کردن، بعد نه که مثلا یه سوراخی مثلا این سوراخ‌های ریزی که تو دیوار میزنی، نه، سوراخ بزرگ درست می‌کردن. چرا؟ به خاطر اینکه گازای اشک‌آور توی یه چیزایی بودن حالت فلاسک مانند، می‌خواستن به اندازه کافی اون سوراخ بزرگ باشه که اون فلاسکا رو بندازن داخل که گاز اشک‌آور رو فعال بکنن. هر بار که مته دریل از بالای سقف وارد میشد، از این ور سقف میومد بیرون، به محض اینکه مته اینطوری میومد بیرون، اولسن یه چیزی با خودش داشت، حالا من واقعا نمیدونم بمب بوده، دینامیت بوده، یه چیز دستسازی، ماده منفجره کوچولوی دستساز، سری میزد به مته دریل، منفجرش میکرد. نه اینکه حالا انفجاری اونجوری مثلا پیش بیاد، نه، فقط در حد اینکه مثلا میسوخت، میترکید. ولی پلیس دست بردار نبود، همچنان داشتن دریل کاری میکردن. شرایط توی دخمه هی داشت بد و بدتر میشد. همونطور که داشتن دریل کاری میکردن، خب خاک از توی سقف میریخت، بعد حتی آب چیکه میکرد از توی سقف میریخت روی سر گروگانا. حسابی خسته شده بودن، حسابی گشنه بودن. تازه باعث شده بود که جریان برق هم به مشکل بخوره، چون داشتن دریل کاری میکردن. چراغ هی روشن میشد، خاموش میشد، انگاری که
داشتن گروگانا رو شکنجه میکردن. روز پنجم ساعت 3 صبح یه افسر پلیس رفت پشت در و داد زد به اولسن، گفت که اگر اسلحه و مواد منفجره‌ای که با خودت داری رو تحویل ندی بدتر و سخت‌تر باهات رفتار میکنیم. اولسن هم در جواب رفت دور گردن هر کدوم از گروگانا یه دونه طناب بست. اون سر طناب رو هم گره داد به در کابینت‌های فلزی که گذاشته بود پشت در. بعد اون افسر پلیس گفتش که اگه گاز اشک‌آور بزنید، موقعی که گاز وارد اتاق بشه گروگانا الان ایستادن، بیهوش میشن، میافتن، بعد خفه میشن، این طناب دور گردنشون میپیشه، خفه میشن، انگار شما دارشون زدید. بعدم از اونجایی که خب بعضی از افسرهای پلیس از بیرون داشتن داخل دخمه رو میدیدن، خیلی هم از اون بالا داشتن سقف و سوراخ میکنن، میگم سوراخ‌های بزرگی داشتن میکندن، بعضی از افسرهای پلیس هم از اون بالا میتونستن پایین رو ببینن. اولسن میدونست دارن نگاه میکنن، تمام گروگانا رو مجبور کرد با همون طنابای توی گردنشون کل روز رو بایستن که اگر مثلا اون اتفاقی که اولسن گفته بود بیفته، اینا بیفتن زمین و مثلا خفه بشن. چیزی بود که میخواست به پلیسا بفهمونه. تا 6 صبح همه همینطوری وایستاده بودن تا اینکه بالاخره اسفن رفت به اولسن گفتش که بذار خانوما استراحت کنن، من به جای همشون با طناب توی گردنم وای میستم. اولسن هم قبول کرد، طناب رو از دور گردن خانوما در آورد و فقط اون لحظه اسفن بود که وایستاده بود با طناب دور گردنش. پلیس بالاخره برای همشون غذا آورد. از بعد اون گلابیا هیچی نخورده بودن، خیلی گرسنه بودن. تا اینکه ساعت 2 بعد از ظهر تمام افسرهای پلیس یه جلسه با مقامات برگزار کردن و قرار شد که هر چه سریعتر نقشه رو عملی کنن و الان که دیگه حسابی سقف هم سوراخ کرده بودن، گازای اشک‌آور رو بزنن. از اونجایی هم که میدیدن گروگانا احساس راحتی دارن، با سارقین خیلی راحتن، با خودشون گفتن که دیگه بهشون نه غذا میدیم نه امکانات، بس هر چقدر باشون کنار اومدیم انگار اونجا داره اصلا بهشون خوش میگذره. تازه داشتن زجرشون هم میدادن، اصلا همونطور که داشتن سقف و سوراخ میکردن اصلا اتاق خیس خیس شده بود، آب روی سر و صورت گروگانا چکه میکرد. هر سوراخی که میکندن اولسن سعی میکرد که با روزنامه پرش کنه. روز ششم رسید، ساعت 8:30 صبح یه افسر پلیس رفت پشت در تا دوباره با اولسن صحبت کنه که اولسن کوتاه بیاد، که اولسن عصبانی شد، چند تا تیر به سمت اون افسر شلیک کرد. اون افسر زنده موند، ولی خب تیری که اولسن به سمتش پرتاب کرد همون موقع دستش اینجوری گرفت جلوی صورتش، به خاطر همینم تیر به دستش و به گونه سمت چپش برخورد کرد. یه چند ساعتی گذشت، به خاطر دریل کاری برق دخمه کلا قطع شد. کلا یه دونه لامپ اونجا بیشتر نبود، همونم الان دیگه قطع شده بود و توی تاریکی مطلق رفته بودن. تا ساعت 9 شب 7 تا سوراخ خیلی بزرگ درست کردن. اصلا نمیتونم تصورشو بکنم که چندین روز فقط صدای دریل کاری توی سرت باشه. حالا اون آبی که از سقف میریخت، کثیفی و گشنگی و اینا بکنار، از اونجایی که شما میدونید من تجربه همسایه بد رو دارم، نه فقط من، خیلی از بچهای دیگه هم ظاهرا اینجوریان، اینکه همسایه بالایی یکم بدوه، اذیت کنه، یه چیزی رو بکشه، من دیوونه میشم. بعد فکر کنید چند روز تمام اینا نشسته بودن بالای سرشون فقط صدای دریل کاری بود. بالاخره ساعت 9 شب یهو صدای دریل کاری متوقف شد. یه سکوت عجیبی همه جا رو گرفت. همه جا هم تاریک بود دیگه، برق از کار افتاده بود. بعد یهو فلاسکایی که توش گاز اشک‌آور بود رو انداختن پایین. به محض اینکه گازای اشک‌آور رو زدن، اولسن خیلی سریع به گروگانا دستور داد که طنابا رو بندازن دور گردنشون، که یعنی اون اتفاق بیفته. اونا هم رفتن طنابا رو برداشتن که بندازن دور گردنشون، ولی خب دیگه خیلی دیر شده بود. نقشه پلیس این بود که با گاز اشک‌آور یه کاری کنن که اینا خوابشون ببره. نمیدونم واقعا، من تا حالا نشیدم کسی با گاز اشک‌آور بخوابه. گاز اشک‌آور میسوزونه قشنگ، چشمتو نابودت میکنه. نمیدونم، تجربه ندارم، شاید تا حالا گاز اشک‌آور از نزدیک دیدید بگید که چجوری، ولی من فکر نمی‌کنم گاز اشک‌آور کسی رو خواب کنه. به هر حال برنامه‌شون این بود، گفتن که خب بیهوششون میکنیم، بعدم میریم خب نجاتشون میدیم. ولی خب اونا بیهوش نشدن، برعکس شروع کردن سرفه کردن، حالشون بد شد، چشماشون میسوخت، بعد شروع کردن بالا آوردن. بعد چون تاریک بود همدیگر نمیدن، داشتن روی همدیگه بالا می آوردن، تا بالاخره دیگه اولسن یهو داد زد که بسه ما دیگه تسلیمیم. پلیسایی که بالای سقف وایساده بودن داد زدن که اسلحه و مواد منفجرات رو تحویل بده. میخواستن از طریق همین سقف اسلحه‌اش ازش بگیرن. یه سری کابل و سیم از توی همون سوراخ‌های سقف فرستادن پایین.
اولسن با وجود اینکه حالش بد بودش خفه میشد و بالا می آورد، ولی اسلحه‌شو وصل کرد به اون سیما و افسرهای پلیس اسلحه رو کشیدن بالا. بعد بهش دستور دادن که کابینت‌های فلزی رو بذاره کنار و درو باز کنه که گروگانا بتونن بیان بیرون. اولسن هم همین کارو کرد، سریع رفت کابینت‌ها رو زد کنار. به خاطر اینکه الان دیگه موقع غرور رو نمیدونم من هر کاری بخوام بکنم و اینجور داستانم نبود. اولسن واقعا ترسیده بود. شدت گاز انقدر زیاد بود که هر لحظه با خودش فکر میکرد الانه که خودش و گروگانا خفه بشن و بمیرن. موقعی که اولسن داشت کابینت‌ها رو میزد کنار، موقعی که می‌خواست درو باز کنه، در نیمه باز بود که افسرا بهش گفتن که برو عقب، نمیخواد درو باز کنی. ازش میترسیدن چون اسلحه‌شو تحویل داده بود ولی هنوز مواد منفجره‌شو تحویل نداده بود. موقعی که افسرا گفتن که تو برو کنار و اینا، معلوم بود که ازش میترسن. یهو یکی از دخترها از داخل داد زد که نترسید، اصلا نترسید، به اولسن اعتماد کنید. بعد از لای در تمام مواد منفجره اولسن رو هم ازش گرفتن. یکی از افسرهای پلیس که پشت در بود داد زد که گروگانا دونه دونه بیان بیرون، ولی یهو کریستین داد زد که نه، ما نمیایم بیرون، اول اولسن و کلارک بیان بیرون. به خاطر اینکه اگه ما اول بیایم بعد اینا پشت سر ما بیان، شما وقتی که ما رو ببینید خیالتون راحت بشه، به اونا شلیک میکنید، میزنید، میکشیدشون. خلاصه هر کاری کردن گروگانا حاضر نشدن که قبل از کلارک و اولسن بیان بیرون. کلارک و اولسن رفتن بیرون، بعد پشت سرشون گروگانا دونه دونه از در اومدن بیرون. موقعی که همشون رسیدن بیرون در، شروع کردن همدیگه رو بغل میکردن، با هم دست دادن، انگار که مثلا هم اون 4 نفر گروگان بودن، هم اولسن و کلارک. تمام گروگانا رو به بیمارستان منتقل کردن، ولی خب خدا رو شکر از نظر جسمیش کدومشون صدمه‌ای ندیده بودن، فقط خب یکم به خاطر اون گاز اشک‌آور حالشون بد بود و انگار مسموم شده بودن. ولی خب 10 روز تمام توی یک مرکز روانی همشون رو بستری کردن، به خاطر اینکه میخواستن مطمئن باشن که حالشون از نظر روحی خوبه، یعنی ترامای اون اتفاق روشون تاثیر بدی نذاشته باشه. و تمام روانشناسایی که اونجا بودن و گروگانا رو بررسی و ارزیابی کردن متوجه شدن که کل 4 تا گروگانا توی تمام اون 6 روز اسارت پلیس رو مقصر میدونستن. فکر میکردن پلیس دشمنشونه. در واقع فرشته نجات خودشون رو اولسن و کلارک میدونستن. میگفتن که پلیس دشمن ما بود، پلیس ما رو اذیت کرد، زجر داد، به ما گشنگی داد. ولی اون 2 نفر به ما کمک کردن. تمام اون چیزی که داشتن، منظورشون اون گلابی بود، به ما دادن، ما خوردیم. یکیشون گفت که آره من سردم بود، ژاکت به من دادن. اون یکی گفت که آره من پریود شده بودن، واسه من تامپون آوردن. ولی پلیس تمام مدت فقط ما رو آزار داد. یه چیزی که باید بدونید، این 4 نفر عقلشون سر جاشون بود. اینطور نبود که مشکلی برای مغزشون پیش اومده باشه. و خب خودشون میگفتن که حسمون خیلی عجیبه. خودمون میدونیم که حسی که داریم غیر عادیه، اینکه یه نفر ما رو گروگان گرفته ولی ما باهاش اوکی بودیم، هنوز هم که هنوز به خوبی ازش یاد میکنیم، عجیب هست. ولی این حسیه که الان توی وجود ما و نمیتونیم هم عوضش بکنیم. اسفن و برگیتا به کار توی بانک ادامه دادن. الیزابت بالاخره رفت دوره‌های پرستاریش رو ببینه و کریستین هم بالاخره رفت که دوره‌های خدمات اجتماعیش رو بگذرونه. روزی که دادگاه اولسن و کلارک برگزار شده بود، خب میبایست هر 4 تا گروگانا میومدن اونجا شهادت میدن، ولی هیچ کدوم حاضر نشدن که علیه این 2 نفر شهادت بدن. حتی رفته بودن واسهشون کمپین رو انداخته بودن کمک مالی جمع کنن که واسهشون وکیل درجه 1 بگیرن. یعنی خیلی شرایط عجیبیه ها، ولی این اتفاقی بود که داشت میافتاد. کلارک تو دفاع از خودش گفت که من هیچ کارم، من اصلا از هیچی خبر نداشتم، اصلا برنامه همچین چیزی نبود. پلیس اومد منو به زور از زندان در آورد، منو وارد این داستان کرد که به اون چیزی که میخوان برسن که گروگاناشون رو نجات بدن. من بی تقصیرم، من کاری نکردم. و خب اولسن گفتش که حقیقتا کلارک در جریان نبوده. میشه گفت این حرف درسته، به خاطر اینکه کلارک واقعا شوکه شد وقتی اولسن رو دید. اولسن گفتش که من مجبورش کردم، یعنی میخواست بگه که مسئولیت همه این اتفاقا با منه. در آخر کلارک به 6 سال حبس و اولسن به 10 سال حبس محکوم شدن. البته اولسن از اونجایی که اون موقعی که رفت از بانک دزدی کنه به خاطر یه جرم دیگه افتاده بود زندان، 3 سال حبس واسش بریده بودن، در واقع حبسش شد 13 سال. اون 3 سال رو هم باید میگذرون. یه چند سال بعد اولسن به قید مشروط از زندان آزاد شد، ازدواج کرد و تا جایی که خبر دارم خوش و خورم داره زندگی میکنه. این چیز عجیبی نیست که بعضیا واسه بعضی از زندانیا از بیرون از زندان نامه مینویسن، حالا یا ارتباط عاشقانه با هم دارن. واسه اولسن و کلارک هم خیلی نامه مینوشتن. اولسن هم آخر سر با یکی از همین خانمایی که واسش نامه مینوشت ازدواج کرد که خیلی جاها
شایعه درست کردن که نه، در واقع اولسن با یکی از خانمایی که گروگان گرفته بود ازدواج کرد. ولی خب نه، اینجور نیست. با یه خانم رندوم غریبه ازدواج کرد. بعد از ازدواج دیگه دزدی نکرد، بچه دار شد، ماشینای دست دوم خرید فروش میکرد، بازنشسته شد و الان هم یه زندگی آروم و بی دغدغه داره. ولی کلارک برعکس اولسن بعد از اینکه از زندان آزاد شد بازم دزدی کرد میافتاد زندان، تا اینکه آخرین دزدی که کرد دیگه نتونستن پیداش کنن، فراری بود. بعد دیگه خودش رفت خودش رو معرفی کرد. ولی موقعی که رفت خودش رو معرفی کرد فهمیدن که به اون پرونده سرقتی که این انجام داده محدودیت زمانی خورده و در نتیجه هیچ زندانی نکشید. یعنی دیگه از 2018 به بعد کلارک هم مثل اولسن یه آدم کاملا آزاد بود. جولای 1974 یه چیزی اولوش یک سال بعد از اتفاقی که توی بانک افتاد، برگیتا و دوتا دختراش و شوهرش توی ماشینشون بودن و داشتن توی جاده میرفتن که یهو از کنار زندانی که کلارک توش بود رد شدن. برگیتا به شوهرش گفت که نگهدار، میخوام برم یکم با کلارک صحبت کنم. شوهرش هم قبول کرد، با دختران نشستن توی ماشین. برگیتا رفت داخل. اون موقع ساعت ملاقات نبود، ولی خب وقتی که گفت کیه و کلا همه داستان رو میدونستن قبول کردن، اجازه دادن که بره داخل و با کلارک صحبت کنه. برگیتا ایزی اولوش نیم ساعت با کلارک صحبت کرد. بعدش خیلی از خبرنگارا رفتن ازش پرسیدن که خب چیا به هم گفتید و اینا، ولی خب برگیتا نگفت. ولی خب ما میدونیم چیز خاصی نبوده دیگه، احتمالاً داشتن خاطرات اون روزو زنده میکردن، گل میگفتن و گل میشنیدن. یه مستند به اسم مستند کلارک از نتفلیکس پخش شده که اگه دوست داشتید میتونید برید ببینیدش، جالبه، در مورد زندگی کلارکه. خلاصه اینم از داستانی که مسبب به وجود اومدن سندروم استکهلم شد. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر. تا ویدیوی بعدی، فعلا خداحافظ.